بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت تک تک شما دوستان و برادران و خواهران عزیز تقدیم می دارم. امیدوار هستم در هر سر دنیا، در هر جای کره خاکی هستین، انشالله که آرام، جور، صحتمند باشین. دوستان، دیروز بود، پریروز بود، یک خبر بسیار ناگوار در فیسبوک پخش شد که یک دختر 6 ساله افغان در وارامین مورد تجاوز جنسی قرار گرفته، بعدش با ضربات چاقو به شهادت رسیده. بعدش هم وان خوما نمیفهم، میگه داخل وان اسید یا تیزاب انداخته شده که جسدش بسوزانه. شما باور کنین که خیلی ناراحت شدم، بی اندازه ناراحت شدم. خدا شهید است که ناراحت شدم، از اون قدر ناراحت شدم. یک دختر افغان 6 ساله، یک دختری که به سن بلوغ نرسیده مورد تجاوز قرار میگیره، با چاقو شهید میشه و تیزاب در سرش انداخته میشه. این کار یهود نمیکنه، نصارا نمیکنه، همچون یک کاری که اینا کردن. من برای خانوادهش صبر جمیل و خودش که فرشته بود دیگه. اطفال تا که به سن بلوغ نرسیده اینا فرشته های روی زمین است، همه میفهمن که بهش جایش است. اما تا بکی، تا چی وقت؟ حد داره، هر کار حد داره. ما صاحب نداریم، ما کشور داریم، رئیس جمهور نداریم. حکومت دارای ما، سردار دارای ما در خواب غفلت هستن، اصلا به فکر مردمش نیستن که یعنی چی. این دختر معصوم بیچاره چی گناه کرد؟ طفل 6 ساله. از برای خدا و ما از حکومت ایران میخواییم، از حکومت جمهوری اسلامی ایران میخواییم، از خود آقای خامنه‌ای میخواییم، از رئیس جمهورش حسن روحانی میخواییم که این شخصی که این جرم مرتکب شده، این جرم نابخشیده نیست. شما میگین که حکومت شما حکومت علی است، از علی پیروی میکنین، باید علیوار فیصله کنین. فیصله تان هم مثل فیصله حضرت علی باشه. اینطور یک محکمه کنین علنی که درس باشه بر دیگران، تا که به دختر 6 ساله افغان دیگه اینا به چشم بد سیل نکنه. جناب غنی، جناب عبدالله، او دختر 6 ساله افغان میفهمی کی بود؟ دختر ما بود، دختر تو بود، دختر همه افغان ها بود. یک افغان اگر بیناموس میشه، بی عزت میشه، تو افتخار نکن. تو بی عزت شدی، تو بی آبرو شدی، تو بی غیرت شدی. اگر کشور آرامی باشه مردم چی کنه در ملکای مردم؟ چی کنه در ملکای مردم؟ ببین، خدا تباهیتان کنه. از خدا میخوایم که شما تباه شوید تا که مردم شاهدی همچون حوادث های ناگوار در زندگی خود نباشه. بسیار بی غیرت هستین، بسیار بی تلخ هستین، بسیار هیچ حد نداره. حیف نام افغان که در سر شماست، حیف نام افغان. شما بی غیرت ها. یک دختر 6 ساله، از برای خدا او مردم، خدا شما نگذره. و از دولت ایران خواهش من اینمی است که باید مجرم به سزای اعمالش برسانه. برادرای عزیز، تا که میتون این ویدیوی من شیر کنین. این عدالت خواهی و دادخواهی به خاطر ستایش مربوط به والدش نمیشه، به تمام ما افغان ها میشه، به تمام
انسان های کره زمین میشه. ستایش روی شاد باشه. و از دولت چی؟ از این مزدورا مثل غنی، مثل دکتر عبدالله و از قوه قضایی افغانستان میخواهیم که از وزارت خارجه میخواهیم که مسئله را پیگیری کنه و باید به طور دقیق و روشن برای مردم باید راپورته‌ای کنه، گپای خدا بزنه که در رابطه با از بیچاره ستایش اینا چی کردن، با مجرم از او چی کردن. خدا تباه کنه غنی، خدا تباه کنید اشرف غنی، خدا تباه کنید عبدالله. شما در خواب ناز باشین، مردم ببین چی میکشه، مردم ببین اگه کشور آرامی باشه مردم همچون حالت را میکشه. او تباه شده. و از ملت ایران میخواهیم اگر یک افغان همچون یک جرم را مرتکب میشه شما در مقابل چی عکس العمل نشان میدادین؟ از شما میخواهیم که همین عکس العمل که در مقابل افغان نشان میدادین یک عکس العمل در مقابل وطن خودتان نشان بدین، در مقابل هموطنتان نشان بدین. باید شما تظاهرات کنید در شهر وارامین. از افغانای عزیزان میخواهیم که در سرتاسر دنیا که هستند باید عدالت خواهی و دادخواهی ستایش بکنه. ستایش مربوط به یک فامیل نیست، ستایش مربوط به همه ما و شماست. خدا لعنت کنه، خدا لعنت کنه، خدا لعنت کنه این قاتل ستایشه. واقعا که اینا دور از انسانیت است، دور از کرامت انسانی است. اینا اصلا وحشی، حیوان همچون یک کاری را نمیکنه. حیوان ببین یک دختر 6 ساله، یک دختر 6 ساله. خدا تباهیت کنه، خدا تباهیت کنه. هر کسی که هستی میگه بچه کدام شهید است، حالا ما با پدرت کار نداریم. ای باید اعدام شود در مرحله عام، ای باید اعدام شود. و از افغانای عزیز خواهش میکنم که عدالت خواهی را باید پیش ببره و به گوش خود آقای خامنه ای برسه، به گوش آقای حسن روحانی برسه، به گوش وزیر داخلیش برسه، به گوش رئیس قوه قضاییش برسه که جرم است نابخشیدنی. این جرم هیچ کس نمیبخشه. باید امی پسر باید که اعدام شود. و از ما برای خانوادهش، برای مادرش، برای پدرش این حادثه المناک برایشان تسلیت میگم. از طرف خود امیدوار هستم که غم آخرتان باشه، خدا غم نشان نده. همین ما و شما از مرگ هستیم میموریم درست، اما یک قسم مرگ دیگه خدا نشان نده. خدا تباه کنه غنی را، خدا تباه کنه عبدالله را، خدا تباه کنه کرزی با این حکومت داریشان. مردم در بدر کردن، خاک بسر کردن. امیدوار هستم که شما بکشین سر اولادیتان همیشه یک روزه. اگر کشور آرامی باشه، اگر امنیت باشه، ببین مردم چی میکنه در این ملکا. از خدا بیخبر، از خواب خرگوش بیدار شوین. چقدر معامله میکنین با سرنوشت مردم. خدا شما را تباه کنه. چهار تا مردی هم که در افغانستان بود شهید شدن، رفتن دنبال کارشان. کشور افتاده به دست نامردا، به دست معامله‌گرا، به دست پس فدرتا. خدا نکنه که یک روز در دست من بفتین شما. باز نشانتان میتونم که یک نان چند فتیر است. خدا لعنت کنه شما لعنتی ها را. باید ما و شما مهاجرین وظیفه‌ای که داریم، وظیفه انسانی و ایمانی در قبال ستایش که داریم انجام بدیم. این ویدیو را شما به هم رسانی کنین، شیر کنین تا که به گوش مقامای افغانستان و مقامای جمهوری اسلامی ایران برسه. باید خود آقای خامنه ای، حسن روحانی، وزیر داخلیش، وزیر خارجیش، قوه قضاییش این را باید علنی کنین. کوشش کنین این مسئله پت نمانه، به تو سرپوش مانده نمانه. اگر یک افغانی همچون یک عملی را انجام میداد، حال دنیا پر شده بود، رسانه ها پر شده بود. اما از این بیچاره چون که افغانی است، بدبخت است، بیچاره است، کشور داره، سر نداره، کشور داره، رئیس جمهور نداره، کشور داره، وزیر دفاع نداره، کشور داره، رئیس امنیت نداره، کشور داره، وزیر داخله نداره. هیچ کس به داد ما نمیرسه. خدا به داد ما برسه و خدا انشالله انتقام هر جنایتی که در حق هر مهاجر میشه خدا شما میگیره. خاطرتان جمع باشه. دوستا این ویدیو را تا که میتونین نشر کنین تا که به گوش مقام ها برسه.
و خواهش من اینمی است از مردم ایران، همونطور که شعار میتن در مقابل افغانی که افغانی یک جرم بسیار خرد و ریزه را بکنن، به سرک ها میریزن و به خیابان ها میریزن که مرگ به افغانی. امیدوار هستم که ملت ایران به سرک ها و به خیابان ها بریزه، بگه مرگ به قاتل افغانی، مرگ به کسی که به این دختر تجاوز کرده، مرگ به کسی به خدا تباید کنه غنی، خدا تباید کنه. عجب ملت بیچاره کردی، عجب ملت بی سرنوشت کردی، عجب ملت در بدر کردی. انشالله که میکشی. دوستان من دیگه گولی من باز گرفت، اصلا نمیتونم صحبت کنم. مرحبا باشید.